بله. اینا آمد اینجا مزاحم ما بیرونی. مزاحم چه صافه؟ خوبی سلامتی؟ اینا خونه ها. بله. جناب سلامی آقای اپراتور شما رو واسه این دلیل آوردین اینجا. این خانم مادر همسر منه. خب مادر اینه. اومده چه اینجا زندگی ما رو خراب بکنه، داد و بیداد بکنه. بهش میگه از اینجا برو، میگی نه من اینجا نمیرم. خب من چیکار کنم اینو؟ اومده چه زندگی ما رو خراب بکنه. این خانم مادر زنتونه؟ آره. نه سعید دروغ میگه. این دختر سالم بود. رفت یه زنی سرش گرفت. اومد فلزش کردن لحمش کردن. اومد سرش ایزیرم اذیتی میکردن. ایزیرینم. دیگه دور تا با هونه تو. من هی میره دارم معتاد دور ما برد و هونمو نلشش واسه. انو و گردنیم شوردیم شمیرو. اومد تا یو گیرم نیتره ته واسه. من هم نیده واسه. معتاده. بگیش خود زندگی کنه. گن نبال برداری بول. من هم رو یه ساحری چرای چردم. برداشت ما اونو بزنیمش. چقدر خوب بود تاسو بروم. خب مثل کنا کاری دارم. من نیتم باید زندگی کنم. من نیتم. این تاریخ مجبوری؟ نیتم. صاحب شما از بودن این خانم اینجا راضی هستید؟ نه. راست من نمیتونم با این زن زندگی کنم. این تا حد شیطونه. بعد این خونه این مواد مال خودتونه؟ این خونه مال منه، این زمین مال منه. خب اصلا تو بگو این زن، این همه صحرا، این همه زمین باید بیا پیش من زندگی بکنه. حق میگه. از نصای بشقی حق نداری و؟ حق داره. من این زن تو نیست. این زنه. حق نداری و؟ خودش اینجوری شده. نه این خود قند نخواسته. نه بداغی چنو بی مالی اذیتشی چه مالی ایزرش یه هم رسد تو یه سنج دو اسم شما چی بود؟ اسم من امید. امید یه پرونده داره پیش ما. تو همینه همین چه صافت نهلتیه من خودم هم قبلا اومدم اینجا. خب یه پرونده داشتیم به نظر همسرتون بود برای مصدوم شده بود. درست. آره تو بودی چه قبل اومدی اینجا؟ که خودش امضا کرد؟ آره این خانم خودش قند نخواست. ببین سرباز قبلا اومد رو ما. اومد میرو. البته مشکل داشتی چی قن خاشو اسم این خانم خدیجه. الان براتون میگم زنگ. آقا شما لطفا دعوا نکنید. یه پرونده خانم اسم این خانم چی بود؟ نه خانم زهرا. آره خدیجه حسین پور چیمه امید درسته؟ درست. خب هر سه شما امضا کردید. درست. این امضا شما خودت امید. سپید. اینو ببین خانم اینو خودم نوشتم. خب این پرونده هم داخل دادستانی هست. خودم نوشتم اظهارات این سه نفر. این خانم همه چیز معلوم شده اپراتور فیلم داشته مدرک داشتن بالاخره این خودش افتاده زمین قد نخواسته اینا مقصر نبودن اصلا یه تحویل من ازشون گرفتم بهشون هم گفتم با این خانم درست رفتار کنن حالا دیگه قبل خواب شده یا مصدوم شده خوب باش رفتار کنن ولی این آقا این الان که میخواد بگه میگه اینجا نمون حق داره میتونه بگه چون که این خونه و این چادر ما خودتونه؟ نه این چادر وسیله دیروز. حالا بالاخره زمین شما خودتونه. آره اینجا جامکان منه. دور من حق داره دور من زینش اطلاقش نه حق داره حق دور من روات حق دور من صادر بزنم همیشه هم میده تا داد بیدار کنه سیر بدبخت فلزه ها چندی متاخر بیارم میتونم دور من بگی میتونه اذیتش کنه خانم خدیجه شما شوهرتون دوست دارید؟ من دوستش نه سعی براش مثل ما دوستش جناب سروان اینو این تازه شیطون فقط دنبال پوله من پولی ندارم اگه دوستش نداری چرا اینجا میمونی؟ خب پیش لخ میخوام بخوام یکی پیت طلاق ما بده تبره میتونی طلاقش بدی؟ من پولی طلاق واسه ندارم زنا سر پیت طلاق چنیدمو یتنا فلزه شده من هی میره معتاد دار نیتم زفتش کنم پیت طلاق با تاور کنم گرمش حالا این آقا پول نداره طلاقش بده خب شما با دعوا درستش میکنی دعوا میکنی میخوام زندگی خمه هکنو یه آگین دلم نخواهی واسی ها متسکنه واش مقصر من آینه جناب سروان تو به حرفای این خانوم باور نکن
این خانم اومده که اینجا زنده ما رو حکیمه رو نابود میکنه. الان زنم حامله، قبلا حامله بود، این دوتا با نقشه بچه ما رو از بین بردن. حالا این گذشته چی؟ هیچ، ما کاری با گذشته نداریم. الان که اومده اینجا چادر زده پیش ما زندگی بکنه، حالا بره خونهشون بهتر نیست؟ بره یه جای دیگه بهتر نیست؟ بره یه جای دیگه خونه چرایی کنه بهتر نیست؟ این خانم با نقشه میخواد ما رو ما رو دوباره از بین ببره. یه راه دیگه داره. این شما وقتی مادرش اینجا نی ازش مواظبت میکنی؟ نه جناب سرمان بازم این خانم بازم با این حال چقدر نخواشونه بازم داد بیداد میکنه. وگرنه من چیکار یه خانم قد نخوادم. خفه بابو خود بگو. اتاق خانم صحبت میکنم. وقتش و یادتون شما یه ویدیو بله. به قرار نگیری کاری به خدیجه ناشته بود دوستش داشته بود. در رای منه بس بند بارون خود داشت. بس هم بند بارون سرما خورد. و سردرم خیلی زیاد. مریضم چه؟ دویم روز. باید هرچی دویم روز هم باز نکردی چیزی دو. اذیتم چه؟ خیلی اذیتم. من اذیتی چی بس میبرم. درسته شما این خونه و این زمین و این مکان مال شماه. خونه اومدی مال کیه؟ خونه ساختمونه. اون ساختمون هم مال خوده. خب اونم مال خودته. آره. درست اینا مال خودته. ولی خب یه راه این به این حق بده به مادرش. شما میگی ازش مواظبت نمیکنی. این بدبخت قد نخواه نمیتونه تکون بخوره. جناب سرمان این نیست چیزا من تازه خودم دیدیم داره باش دعوا میکنه. دید چه کار چی می‌چی این دعوا چیزو درست نمیکنه. ولی این شما هم حق به شما میدن هم حق میدین. خب اگه بگم قانونی حساب کنی تو میتونی اینو نذاری اینجا. خب من قانونیشو میخوام. میتونی نذاریش اینجا ولی بازم دخترش گناه داره. باید ازش مواظبت کنه. اگه شما قول میدی تعهد میدی از این خانم به نحو اصلا مراقبت کنی خود تا این خانم بره. اگه هم نمیتونی ازش مراقبت کنی تا بمونی پیش دخترش. جناب سرمان من یه چیزو بگم. با خدا قسم اگه این خانم دخترش رو دوست داشته باشه پیش من وای نمیشه. میری یه جایی که آسایش داشته باشه. درست میگی. ولی میگه خب مهریه‌مو میخوام. بله خب قانون مریش بده تا بورمش. من مری نداره بورمش. آقا این اصلا وضعشون خوب باشه بهترین وضع داشته باشه یا بدترین وضع. این میتونه مهریه‌اش رو بده. تا مهریه‌اش رو نگیره نمیتونه خب جناب سرمان خودش میخواد نگیره. مهریه‌اش آره قبول. خب من نمیگم مهریه نمیخواد. مهریه‌اش مجبورم بهش بدم ولی ندارم. قبل اینکه بچه ما را این از بین برد اینا قطع کرده. میدونی بچه ما چقدر ظلم داره. حالا بذار با همون مهریه صاف بشه بره خونه بابا. نه کرده این خانم تا چند زندگی چیزی که باید وقت ایسته یان چیزی که اما چیزی زندگی کرده زندگی نکرده حق بده. جناب سرمان ما کاری با قبلا اصلا ندارم. فقط مشکل میگه که این خانم این چهارش بردار از زیر بره تمام زندگی مکنه. کاری با قبلا تو نداشته باش. این مهریه میخواد بچه ما را کشته اصلا قبلا دیگه گذشته ولی نمیخواد پیش من زندگی بکنه. دوباره بچه ما از بین ببره. بگو از اینجا بره. خب راستی دور ما بخوا تا برا دور ما چنی خیلی زندگیش خیلی کنی باز همه یا موچی که پلت هی که چیزنی نیلی خو غذاش قشنگ بخری مجبورم اینو واسم تیش. من نیتونم دورتن دوست داشتم. دورت بچه ما رو کشته. من نیتونم به هیچ زمان نیتونم دورتن دوست داشتم. تا مریش ندی همین آشا میکاسه. ای واسه زمان نیتونم بچه زندگی کنم. یا اشکال ببر کثافت خدا چش باید زن دعوا میکنی. کثافت فقط سرت جناب سرمان با خدا باشه باشه. جلو من دعوا میکنی؟ دمونه هر چی روزا شما میکاشی. آروم باشین. شما آروم باشین. ببین من اصلا دست طرفگیری ندارم بگی بخواد برای این طرفگیری رو برای شما. ولی خوب نیست جلو من از با یه زن دعوا. حالا معذرت میخوام ولی با خدا قسم مقصر تو رو خدا یه کاری بکن اینا از اینجا بره. خانم اصلا این آقا میگه دوست ندارم اینجا بگو. خب میخوای چیکار؟ من دوست ندارم زندگی دور مخرش دوست ندارم آرامش داشته بود. بابا این خونه مال خودشه زمین مال خودشه. خب دور من حق داره. دور ملا پلاس نداره حق داره. یه راه دیگه داره. زمین بالای ما چیه؟ مال خودت هم؟ نه فقط اینه یک تا چیز زمین شما از اینجا. میخوای داخل زمین بمونه؟ اصلا من نمیخوام همسایه من باشه. آنده دیگه مقصر خشه؟ مشکل من این نیست که اصلا بیاد تو خونه من واسه. خب مشکل من اینه که میخوام ما رو اذیت بکنه. نه خانم نذار ما آسایش داشته باشه. نه من نمی‌خوام اذیت کنم. من فقط دور من خوشتر کنم تا زمان یه راه دیگه داره آقا. این خانم اگه بخواد اینجا بمونه شما هم قبول کنی خب یه تعهد کتبی باید بنویسه پیش ما. ما هم میذاریم رو پرونده. جناب سرمان مشکلی نیست. خب میتونی یه تعهد بده قبول کنی؟ یه لحظه مشکلی نیست.
این خانم اگه میگه ما قصد اذیت نداریم یه امضا یه تعهد بنویسه اگه روزگاری بچه ما از ضربه این خانم از بین رفت مقصر خودش باید تاوانشو بده. اینو بنویسی. من کاری ندارم، من فقط به خاطر بچه‌م میخوام این کارو بکنم. بهش بگو تعهد میدی یا نه؟ هم تعهد میدی. من یه شهر دارم. تا زمانی که یه خوب بود اگر خوب نبودی و افته خشی جرش می ازانه کنم. اگر خوب بی و هیچی کارش نه. بعد تا مثل امضا بکنم یه خوش قند نخواب بیرو خوش مقصر. مقصر تنی چه قند نخواب من یا بوم همیشه فلت هی بارال در راست کنم. من خود کار زنده ای دارم. تعهد بگی راسیته تا نجری من نجرم. زرنگی ما تو زرنگ ترو. ببین چقدر داد بیاد میکنه. من نمیتونم آیا زندگی بکنم. من پروندهشو دارم، شما نمیتونی حرف بزنید. خب چون این خانم خودش اینجوری شده. این آقا میتونه بازم یه دلرحمی کنه به شما و چیزتون دخترتون. خب اینجا بمونید یه تعهد کتبی می‌نویسید پیش شما. تا ننویسه نیست. حالا اون اصلا نباید بنویسه. باید بنویسه. منی تا این فلت همیشه بعد اصلا خونه و همیشه اصلا ویرچه بوم این مقصر این آقا نیست که اینجوری شده. این خانم خواسته بره رو ساختمون افتاد زمین قضا. خدا سلام تا حرف بزنم. یه تاپسی من که چیزی ما مجبورم شو خون دفاع کنم. ما یا میشه من بزنیم مثلا چلا سال. بخاطر ما قرن خواب بیرون. تا الان زنداری برای زنده بیاری اوزینه هنت فلت زوبو تو قصر نیستوی؟ تو گناهکار نیستوی؟ اوسه تیگوی نه گناهکاره؟ آیا شما تعهد میدین یا نه؟ تعهد بده مهید. ها بنویسه من نویس. پایچ نه سوای بچه‌ش من سیستم مازرای ما پلیس بخواب یا ایره خوش اذیت تو با های مازر اصلا سیستم پلیس بیام زنده ای ما تو این چهار وردا بوه من این روستا من زایده بزنید تیم زنده ای مکن از فاصله ما اینه که 5 متره خدوار نیای دواری که تا مریم نده هیدانی رم هیدانی ندارم برم بیا خانم ندارم برم اگه بخوای اینجوری کنی من همین دستگیرت میکنم برم. همیشه همین کارشه. خانم یا باید اصلا دیروز که می‌ساره حالا من کار دارم، من مأموریت دارم. میتونی تعهد بنویسی یا ببرم؟ قول چی بنویس من نویسم. مشکل نداره. ما بنویسم چی خانم فلزوبی و آله منه؟ نه اگر خوب بخیت یا خونوبی و عادت نیت زنی سری فلز نیابی. یه کار خدایه یه زمان خونی بود اه خدا بخواه خوشی کنه نخواه کنه من هایی زخت تاونی جرم نه ازت کنم ایچ. آش خال که نه بخاطر تو من دوست نداشتی تا پس ازت میچردی. نیتونه. نه این تعهد بنویسه نه من مشکلی نداره و یه روزگاری من دست پای خانم رو شکوندم اومد شکایت کنه من مقصر نیستم. نه مقصری. من زدمش چششو کور کردم پاشو شکوندم مقصر من نیستم. بهت گفت من اصلا دیگه روانی شدم دست این تا خانم. نه این کار نمیشه. آقا یه امضا کنی من امضا کنم. یه تعهد بده. اگه میخوای دخترتو ازش مراقبت کنی یه تعهد بده اینجا بده. ما تعهد نمیدم. پای ننویسم منی نویسم. فهمت دوباره فلت زیر سر ویچه واسطه هم مشکلش یه بچه که توشی چمشه من اصلا و دنیا یا نیا من بیا تعهد بجرنسی نجره. اگر ریخه واقعا تیما زنده کنی بلون ایروسی امضا ایرو بنویس روزگاری بچه حکیمه و بین مقصر کنی تا بنا ایرو بوسی و یعنی نیروم یه ثانیه ایرو نیوسی باید بره آخرش تشکیل رو میتونه نیتری اشخال برو بر ببین جناب سلام بس همیشه زنگ همین بچه. کارشونه روانیت اصلا دیروز تا میگی سوال زنم یعنی خیلی دور اذیت کنه که من اذیت شدم من که من نچرده کاری ناشته بودش روانی گنجی زنه تمینه چی گنجی زنه دی نداری حالا من چیکار کنم؟ تعهد میدی یا برم با خانم و ماشین بیام اینجا؟ من تعهد نمیدم تایی نجره من نجره زنا ساعت همه حرفی بزنم. اجاری چه صافت جن این خواهد چون دوستش داشته بود توی طلاق چشم میخوام بگم من دوست داشته بود نه که تشم زن نیستی بام بساز هیچ طلاق وقت میخوام ازت شد میدونم تو زندگی کن تو بچه منه کشتی میزمانی تو دوست داشته بود تو دوی نشاتش یه بچه منه کشتی عادتی که صافت هم موسی زنش مسیه چه صافت آروم باشی خانم تعهد میدی یا نه؟ نه نیرو تعهد بده تا من بده مشکلی نداره پا و دستش ایش کنالم نه بابرش من پا دستش کنم فهمونی ترم فهمیه مردیانی تو زو یزنی بکنم خنه دیترم بزنم خنه دیترم این که بزنم الان پلیس ایرنا مرد یه هیچ یعنی گم خود تو براسه خنه دیترم بزنم گونتی تانی ترم بزنم با این زندگی
انا این زندگی واسه من نیست. زهنده بد اصلا کلیت در آب بفروش پیل بده. زنده کلی زهر مال. خدا قسم جناب سروان، تا اول روزی که من با این دوتا رفتن تو رابطه زندگی ما با هم بود تا الان من خوشی ندیدم. این دوتا زن شیطونه. باید چه نبینی چه صافت جیان شیطون اسمته. بس وقت و دستت که تای خردم سه بیمه چه صافت. تو خود برای بند سرما بشین منه چقدر سردتی بود. من همیشه این تای بند سرمایه بند بارونه. ایسو چه همت سال مزیرون بگه دست در نکنه. آقا من اذیتی چه بری سخم اذیت کنه تای خمه. زهرا آقا ما خانم کار داریم. یک کلام من میخوام تیم زندگی کنی. تموم میخوام اینو ووسی. تو برا ببینی ایرو برا ببین چی آه، میگه؟ این میگی تو قبول خودتو نمی‌کنه. پشماز اینجا برو. قبول نمیکنه. خب این قبول نمیکنه. یه راه داره، ما میریم با ماشین خانه میایم. همسی؟ سینه گذرا هیچ سر کاری تر منه بود. اینجا مقصر هستیم. هیچ خانم کاری مقصر. تر بده میگه بود. دوست ندارم اینجا بمونم. من دست طرفگیری ندارم از این آقا، ولی میتونه بگه نمیخوام اصلا داخل زمینم بمونم. گذرا سر فکر نکنم تا برم کار ببین بحث طلاق چیز دیگه است. خب اگه بگه اینا نمیخوام بمونه شما رو بگه، خب بحث جدا کار است، با طلاق بده یا مهریت بده. ولی وقتی میگه مادرتون نمیتونه بیاد همین الکی رو تو زمینشون. آی باشتی من اصلا نمی‌اید زن بمونم. و من براقب دورم بویم. من به حق دورم حالا من میخوای چیکار کنی؟ من برم بمونم. تعهد میدی نمیدی؟ تعهد بده که البته ما بین کار پله. تعهد بده. کان تعهد بری چی فلت جو بری مال مقصر تنی. تمام بدو. خب این میشه حرف حساب. تو که داخل قانونه. معمولت این میشه حرف حساب. قانون همینه. یه تعهد بجره من تا یه وقتی ببینیم من تعهد جرم یه اصلا خونی و حالا همیشه شما بهت میگم شما حق داری ولی نمیتونی از این تعهد. به خاطر چی؟ این خانه خودش اینجوری شده. خب به خاطر یکی اینجوری شده. من چه الان ربطی داره؟ با حادثهش فرق میکنه. حالا به خاطر بود یا نه خودش افتاده. شما تعهد میدی یا نه؟ یا من برم با چیز بیام با خانم و یه ماشین بیام. من ماشینمو گذاشتم تو راه. به یه شرط تعهیدم. چیز وقت نیازنده بینه خراب کنی. بینی؟ یه کار می تعهد جفتم باز هم ایلی تا شما برن یازنده ما خراب کنی باز هم ایلی بره. حتی کاری را ایمان نروشته بود. دخالت مکنی صدا مکنی مکانا. باشه. یاش تازه. بنویس جناب سلام همه چی رو بنویس بعد بذار امضا کنی. تازه. اگر اون به ایرز سر وقت من زنده ما خراب کردی اوسم مدونم تو خمی همون بچه کنه چنان زنا سرماهی تیامنش نیست. بینی؟ به خاطر تو می تعهد اجرا. اصلا تعهد نمیخواد بنویسی. از اینجا بره. میرم. میرم. بچه برم. میرم. دوران میتره برم. اسمش زهرای. صافت جان. بنویس اجی. من که با خدا قسم دوست ندارم یه ثانیه پیش من وایسه. خدا شاهده. فامیلش چی بود؟ حسین پور. ولی بنویس این چیزایی که من دارم بهت میگم بنویس اگه روزگاری بچه زن من حکیمه از بین بره مقصر این خانم مقصر حتمی خانم. بعد تا اصلا خوش و گسنه بین بره تو خود او میوه ارجینا دیدی بیش بخره بعد تا اصلا بین برم بیا بکن مقصر منا یه خوش نیتر آن نداره هیچ زندگی نداره افراتو که مچشی کنی یاری دیش به کار به زندگی من ناشد دخالت نکن. خب بعد تا اصلا خوش اساس سرده و من یا بگه مقصر بینه من تعدی جرم و یا شرطنه زندگی بنیری خراب کنی روانی خدا قسم صافه. چهار تا از این اندرونی خود برداری نزدیکی بری به نفته. چهار تا بچنی بری به نفته. هیچ نفیمان چه نمی صافه یکی سه. دورم واسو تا پی دورم خوب بی و را بوس ایره تا میتونن مضمون تشاس این یه خونی بود. یه کار خدایی نمیتونه قند خواهد شد. یه خونی بود. او نو بیان با میتونن میاشه میتاس زهر مال رو بای سیفی تدنا سروانی نجت تنام متیگه بزنان تبریو بدیو هاتي رو هيجي يا هادش يوم مقصري منته انا مقصري كني چه؟ زندگی دور ما چه خراب کردی اتنا کنی؟ بذار بنویس صدات بلنده. بس
بینویسی شو اما والا یعنی آمن اذیتی کرد سامش يقول ما مقصره خانم بیاید بیاین زنگ بزن خانم شما بیا. وای به حالت چی به زندگی ما خراب کنی به خاطر این زنا سرمان به خاطر دوران انسان چیدم نه زندگی ما خراب کنی او من هناك بس کار ما ناشه خانم شما این انگار بزن این پیش من میمونه بایگانی میشه تو فرمانده تو میمونه اگر ما اذیتم چه باید چیکار من کنم دیگه تعهد رو نوشتم خب دیگه اونش بعدا معلوم میشه یه تعهد داریم یعنی این تعهد از همه چیز بدتر چه تعهد داری جان؟ شما دارم که تو اذیت نکنی نه تعهد داری که بچه ما از بین رب کارت نه بیر کار من نیسترینه من تعهدی تو نگیرم تا بسر بیم من برای نوشتم امضا من همه چند چیز رفت. نوشتم حالا شما کاری سازی نداری من میخوام برم من بیام بیزا بمون یه نهار یه چیز پیشم باشه دست دارم آبی تشنه نیستی آبی خیلی چایی ممنون ولی ولی هم باشی خیلی ممنون ولی این زندگی هم با لطفا یه کار کنید که بتونی با هم زندگی کنی این تعهد هم اصلا این تعهد حساب نکنید خب کاری این تعهد خیلی یعنی کار سختیه خب یعنی اگه بخواد ازش سرپیچی کنی خیلی باهاتون برخورد میشه ولی من اصلا چیز دیگه اگه میتونی درست با هم زندگی کنی به دادگاه و پاسگاه و پلیس و سرباز اینا نکشید بهتر زندگی کنید برای خودتون هم بهتره دعوا نکنید با یه اصلا خیلی اینه اذیت چه سرما خرد خانم اصلا اگر تو شما تعهد نویسی نوشتی نمیتونید با اینا اگه بلایی یا هر کاری سر اون خانم حکیم اومد مقصر شما هستی هر بلایی سر شما و دختر مهیتی بو من نوشتم کاری ننوشت آقا سلام چه صافه اشتغال روانی تعهد جور روزگاری بچه بگیرم مقصد بچه اصلا باید بچه خوش چل نیست بابو کاری مانه اما هم باطنی و تو اگه از زیر بری چهار تا ورداری بری نه بهتره تا تعهد بری که اگه بچه ببین بره ما بخاطر یوم بخاطر نیره نه بخاطر تنم اصلا من میخوام دیرارت نبینم صدرم میخواستن بیای نزدیکم برو بای چه صافه براغه هایی مثل میخوای بیات نبینم کار خوبی کرده چی بیام بینمه زهر ما یه همین اینا تعهد نری میگه داد بیداد نکن خب رونت تعارم دام چی نه زندگی بخیر نکنی من تعارم نه چی بس اگر بخواب بچانی نشان رفت من نام تعارم یه چیزی عمر گوشت بکن خب با خدا قسم چی یک ثانیه ایرو بوسی چه 10 ساعت ایرو بوسی زندگی خشی نداری تو چه به خاطر این که بچه من ایشاده تا از بین بردی نفرت تو دارم گم مخردی زلت زنا سرمان گفتی باشد کارش ندارم ایسان ایچی نیکنی؟ بچه من ایشاده تا کشی نیترم با تو زندگی کنم نیترم زنده بش حتی دوست دارم یه ثانیه ایرو بوسی من هر دی توصیف کشم هیچی همین نشون هر دی کشم بچه احترام هر دی احترام بکشم فکر مگه من نیترم چه بگم من بخاطر از سند بالای میل سفیر احترام دارم چندیگم اگه بقا خطر میمون قند خاطی کنم هی چه تو غلطی نمیدونش که تو تایسی گفتی مقصر خش قند خوابی ستاره بی گفتی خطر رمی برو خجالت بکش سیگی مقصر خش ها لا تبوع صدا تا بسی جسا نتی خیلی واسری رفا یا سانی خرخت کنم رفا تو خود بشی رفا نیترم باید زندگی کنم چهار تا بچه از این بره نیترم باید زندگی کنم نیترم نیترم ام خیالات من راشی کنم برم تو بشی نیترم باید زندگی کنم هم از این نکنی بره برم تو بشی از این بره چی خیدم چهار من ماسه هر چیشه فیشه چردم نیترم باید تا زندگی هم نکنی همون سرباز من میراش بگفتی ایسه چه رای که خیلی کنی اما اول که نیترم باید زندگی کنم نتری چه صافت روانی چه جاندی بدی چی خیدم ما اومدم تو برم تو وقت نیفهم هایده از این چه یو برازیلو میرم برازیلو یه معلولی برداشت چوری چی تر باید تا زندگی کنی
ما تو معلولش شدی زهر معلوس و معلول بچه من داشت تو اینه بچه من هرچی فکر کنی تو بچه چه صافه برو با یالا بچه بس باید چه صافه دیگه مرد بایو چه صافه دیگه بچه اینه دشکا بازی نمون دشکا چه صافه بس بایو آشخار وقت بایو چه صافه دیگه دشکا نمیش با خواهی سانت این آسای میره آسای میره نمیش آشخال چه صافه روانی برو نمیش کن نیکرمش نمیش کن نیکرمش زم کن چه صافه دیشی تا تایت جفتون سر دونه چه صافه دشکا مرد آشخال برابا دشکا زم کن سن برو زم کن سن برای تیم میره محتاده زم کن دشکا زم کن بس که بای رو بای زم کن رو بای چه صافه دیگه زم کن بس بایو آشخال بس بایو چه صافه بس بایو چه صافه دیگه اونم خرابه کن تو بایو چه صافه روانی آشخال چه صافه برازیل میره برازیل میره میره برازیل میره میره دشکا بستی بایدم چه صافه بستی بایدم روانیه Tenemos. بلوکو Brasil. Olha só, que bota. Ele bota, irmão. Ele bota, irmão. Bota. Bota. Zamco. Zamco. آزاد پتاینه به آزادش Deixa que eu te toque da brava. پتاینه به آزادش کن Sabe que essa coisa, irmão? Zamco. چه صافت Sabe que essa. میزمون یکنو Zamco. یکنمش Hadi irmão. بلکه بایدم چه صافت دیگه بلکه بایو Bu kadar kasam zende içsen şeyden میشی çıksa. تا تایه گرفت گو خردی Ver da buraya. چه صافت Ver da buraya. چه صافت درش خالی کاری بود Benim olmuş. Kutu. Evet kutu. Zaten. Zaten. تا این تو سینه همیشه چک کاسه نکنم بیرش Bak yakiti. Daha say biri kişi mi? باش Biraz saati ver da buraya. میره O bu kadar kasam zende خوبی temin ederim. میره Brazil. زنده ای مزای خراب شدی همون تو که با اون راست کنی تایه خراب مکنم Brazil. یه نوع زوجی نشون راست شد دورم برای بشینه دیاره پیش نشودی Ver چه صافت Ver میار دارم Ver izin ver. نه این خراب کنم یعنی هر چی من میتونی قوره و پارا داره خوش کنم واسه برامون چه صافه همین است قطعی کنم زهر ما چه صافت تل روانیه اشخال گفتم که نمیتونم با زندگی کنم. گفتم خب. چه کاری میکنی چی؟ یه کاری بی؟ یه کاری بی تو چردی؟ یه کاری بی؟ Danke Zorte. نیکنم Danke Zorte. نیکنم Danke Zorte. نیست روانی Danke Zorte. یه کاری بی کشت پسایی دم برابر Danke Zorte. نیکنمش Danke. نیکنمش Demek ki mi? چه صافت Biz sizinle çiğne öyle şişene. چیزی نتر رتنایت Hak davar bakım şu من tuğa. حق دارم من حق دارم بشی Koya sen yeyde var da zo çikini tu. زفتی تو کنو چی کی؟ آه Verdi amur derden amur çiğne میاد demle بش terriz. میاد بش Hazır mı? میرم Hazır mı? میرم چه Bak kızın صافت sayı çek. İş için eşkene oraya kal bela olsun. زنده بش Basın. تو میاد سینی چردی Ver خدایا lazım. بکشی Ver lazım. روبر Ver lazım. روبر روبر داشت خانه تو دار بزه
بده نچیدم بده با ای خدا هی نابودی خطا کنی نابودی خطا کنی بده دی میلی کرد دی روانی دی سنده من راست کنم دی مثل زرتش بدبختی باید بشه چه صافه خدا لطانی چشه آه قسم از ایه بره بر میره نه کشیده می میره نه تایسان گناه چه گناه داری صافته تایسان گناه داری یعنی و یا پس سکو کنم رکبت هود بکن شصافت الروانی اشخاله بیورزه بیشره بیا برو افیلم چیه چه صافه را بزیرو آشخا خجالت میکشی یه این سرمایی که زنده ما خراب شدی زنده تو خراب بود خجالت میکشی باید چه باید بدبختی چه صافه آشخا من نکشی من بزرشون کنم من بزرشون کنم باید داری بگرسه تو برس دایی نبینم داخل تو اوسه باید همون درجه بیام تو همون بیلت بزرشون بکنم ایران من هم صبر کنم من صبر بدرس سرانی بی گرفتاری ما بی چی میده نه آره جت سیخ جت ای بودن ده خدا لعنتت کنه خدا لعنتت کنه بیورزه خدا لعنت کنه اصلا وقتی نیار فیلم چه صافه را بزیرو آشخا برا بایمو هم کمک همو یکنی غذا یاری دیا مای خرید یه خافی لیا بجرو چه صافه را بزیرو روانیه. را بزیرو چه صافه بدی همت باید چی بدی دوست نفهمم صافه نه امپراتور بری بگی سای بدبخت دارستین شکنی گناه دار تا هم بایمونی بگی روانیه داره نیچشه باید مثل بدبختی بیچاره بچشه اون چه صافه صافه چه صافت روانیه اشخاله خزالتنی چشن برام بقل اخینا بسر چه صافت خدا لرزمه بخیری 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 یعنی موسی گوشه ما بجرفته این بدن اصلا خوش نیه خوشکش بدبخت چه خوشکش سیاه روز چه چه صافت روانی ترم بکنه برای نمار نمار چه صافه سبارت نمار چه صافت بده من آشخا نمار
چسبی خوب جدی خوب یه روز نیچ اومده تیما چه بلایی از سرمونی بری پس وای چطور دی باید زندگی کنی وای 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 خدا تو جنس منو تو اضاف نمونه میگی اصلا جنس چه کردی؟ زنده بش روبرت من دورم بخرید گفته ایمون ما شیطونه تو بخرید روبرت روانیان یا حق دوار میخوام بخرید میخوام بخریمش حق دوارمه مشکل داری؟ نگشتنه یه امپراتوری روبرت بلش کن جسافت بلش کن خطالت بچش اینو جسافت دار روبرت زنده تو در تاتون خرم کنم زنده یه حق دوار میخوام برمیش بخریم میخوام تید دومت خون بخرم نه با قلومه میتونم تا چی بتونیم دردسر دردسر نوشتیم یا مستشو بترم خدایا فقط ندارم چنا خود کاری کن زنه حتی پدی سر نترس با اینو صحبت سرمایه عمر تو الان شده سرمایه درش چنده تا خاص آیدینه بیارون نیدش نه وزور وردمش وزور تشی وردمش گاهی تحق نده منونی اولو دام شو اساسی اولو دام شو نونی تسلم بهش گیریه چی خیلی حلاlte نه حروم تو چه خیلی حلالمه حقشه نیتنه این امپراتوره یکی مد میخواه یکنه من خیلی بشم بخیمه چستافت جد هیگه مقصر منو چستافت بلی نهار من بمی بخیر چستافت خزالانه چشی باز درد بچشی باز درد نرات بچشی چستافت جد چستافت نه تاروخ شیخه و برین نیرا گریم کند گری همون میاسا گریم مرد
مگه من از بونا اصلا بیان سی تو چه صافت سلام کسا افشو خفه شدی چه صافت خودت با غذا بیاری بدوارید من غذا بیارم و دوارید ما داشته بودم میره میخوام میرم می بخیر خب غلطی کلیپ فیلم میجوری را بازی روبای خفه شو ما یادم روبای تا نویسام بدز تو یه سه دادی بیداد میکنی من غذا بیارم برای شما زینش حق داری حالا طلاقش نداره حق داره باش تا زینشه حق داره بیاره بخره اگر زینش نبی طلاق شده حق نداره فعلا که حق داره مگه زینشه چرا دادی بیداد میکنی یه سره بدبخت بیچاره چردین بسین لمه چردین بسین میذاری خواه داده بیدار کنه دادی بیداد مکنی خجالت بچش اصلا وقتی صراحی دارم ست خالت فیلم زدی را بازی فیلم ری چه صافت برا موس فیلم آدی تابج چه صافت چیه برقا از دیشب تا برقا روستا رفت. من بخاری برقی خواهم میشه. امروز به هوا گرمه چند بهتره. بله زندگی سخت سیما زندگی بایزن سخت سیما به خدا نیترون باید زندگی کنم آی خدا فقط نگران به سیتنم چه مشکلی هیچ مشکلی منام نهایتش هر روز که تشیو زنم فقط میترسم به سیت از بین برد دخمه با بکشم به نظرم به سیت از خدای نچرده از بین برد یه حامله تنی بوی خدایا خود کاری بکن کمی بکن دوسته کسی نه نه باید قوم ریتونه میو چه صاحب بین نار بخورم روبای تا نویسام برا افشو روبای فشکی هلال تیو هایده حالمه هلال تیو من نوردون دامت از نون نوردون دامت از تخم مرغ نوردون دامت از روغن نوردون دامت برنج نوردون دامت حلالت بی اصلا از این پس هم راسته دوره سه بیچه نیاسته بیچه این تنه یه بیچه اپراتور رو صافت شده چه صافت هیچی هم نیکن روبای دست بلنچی دست بتلنی بلش کن برای خود بتلنی روبای تازینتنه محق نار بسن من بخواستم بسر میدام میره معتاد بیخه روبای خجالت بکش اصلا تزازه همون میره معتاد جلوته چون به این تار زیدی میره هم معتاده تا بیا یک کارت نایسازه حالا هرچی خبر ندار چمون من میره نه نمینه چرای چل موضوع روبای دست این من روبای دست این روبای دست این منو روبای صافت جد دست این منو گفت اشخاص برای زن مارت بخیر مزاوم مبو زن مارت بخیر به میت سالم بوان در او بریش واسه چه بهتر نبینم جو مخل چه صافت آه دیسیو به خدا زن روانی صافت آشقال
دو روز نه صاحب اون خونه بود ایگه خونه خنم ها تای زینت صاحب همه تی بابا بود یه شب بده تا کار نشون برای چه صاحب خانه ها بخرم مزاحمتی بود مزاحمی بود بو هم سرا نفشه دارم دیم داری آمازی بیتری چه صافت تقضانیه و بخیر ملوس از یه چی جوری بتاخم بعد باقی خمه کنه قدر چه قضا بمیر بخیر سگ از صبحی تا حالا نیستش رفته کجا؟ یعنی اعتنای همون سگ بعضتون صبحی تا حالا ندیدم نجران هیچی نبود و کشی خوبی بسته ما دنیا یا این همیشه تیموزگی من ایده تا چقدر بی ارزه چه محتل موتی بوم چه آن روری من رو چقدر بدبخت ایما نه بدبختی ایما پیلیخیم پیل میلیه بده توی تلاخ هم بده تا ما بر ما پیلیخیم براده تا پیل نیاری ما رنیم همین آسه نکاست تو بزن مایزنی موچت من اساسا من خراب کردی من شیشه پنجره تکم براده از یه پس نه بابه داخل خونه اینا یعنی هیچ نی خواب بود همین تا من تیسون همین تا چه برده دل بابه یا دل بابه حقمه اون نیده حقمه اون نیده حقمه تا تاخی تو لازم بابا تاخی تو صافت در خود اساس قدنی بیا بزن بخیر نه جهان دم نروی زهنده خوب چه صافت به نار منه بخری حیف چه سر صفه ای اچه دونه سوم زانت بکن آخر تر می 4 کیلو نیتری تاش 4 کیلو نیتری یعنی یه شوی بنیم خوی تاش می 4 کیلو ببین من نورم دام یه خه و بونته خدیزه و بونته خدیزه چی جن نخد ساعت بود صافت روانه ازالت آنی کشی طابقه یه تیبه بازیرو صافت جا غزالت نچشی چند باری اون ریبو غزالت نچشی خفه شو خفه بیری برای تیموشی چه استعمال تیم با اینو زندگی کنیم زندگی سخت با ما با اینو
ما سردمونه باشته کنیم آلابی داریم نفخوری برقی داریم خیلی ماری واسری بریم یا علادین خامتر که علادین میره ما حالا نگیره ما یه سردمونه خب شو سردمونه چه کنیم هر موسه گوشم بجرفتیه ای بردم تیرمو هنمو نه من ازیتی چی نتنه ازیتی چی زی هم خدا بدبخت کردی همه بدبخت کردی کارش آبی و ولی اینو آساش که منه حتی بعد ستا تیت داشته پاته خدا لب فقط من اذیتی کنه ما یکی چی خیرم